سلام، احوال شما چطورین؟ با مبحث سایه و نیم سایه در چه حالین؟ خوب خوندینش؟ ویدیو قبلی رو دیدین که در مورد چگونگی تشکیل سایه بود. من امروز میخوام 2 مثال ازش حل بکنم، چون میدونم این یه مبحثیه که معمولا بچه‌ها یه مقداری توش دچار گرفت و گیر میشن و ممکنه که براشون کمی سخت باشه. 2 مثال پای تخته براتون نوشتم، هر دو رو میخوایم حل کنیم تا شما این درس رو خوب یاد بگیرید. امیدوارم که با لایک و کامنت و سابسکرایباتون خستگی من از تنم بیرون کنید. مرسی که منو به دوستاتونم معرفی میکنید. متشکرم. خب گفتیم اولین قدم خوندن سواله به طور دقیق، خط کشیدن زیر کلمات کلیدی سواله، حواسمون باشه که چی اینجا به ما داده، چه کارهایی باید انجام بدیم، نوشتن داده ها، تبدیل واحد و رسم یه شکل ساده هم بچه همیشه به ما میتونه کمک کنه. بریم ببینیم چی میگه. میگه یه مقوایی به ابعاد 4×5 داریم که این مقوا در فاصله 100 میلیمتری، حواسمون به این میلیمتره باشه، اینجا سانتیمتر داده. پس این دوتا الان یکیش باید تبدیل به اون یکی بشه، چون واحده باید همه مثل هم باشه بچه. گفته که اون مقوایی که ابعادش 4×5 یعنی طولش 5 عرضش 4، فاصلش تا منبع نور بچه‌ها 100 میلیمتره. یعنی اینکه فاصله جسم کدر، الان مقوا در واقع حکم جسم کدر رو برای ما داره، فاصلش رو تا دیوار داده 30 سانتیمتر. اینم دوباره سانتیمتره، حواسمون باشه 2 سانتیمتر داریم تا اینجا 1 میلیمتر. میگه طول سایه رو برام پیدا کن و مساحت سایه رو. بیایم داده ها رو بنویسیم. همیشه خب عدد بزرگتر بچه ها بین طول و عرض مطمئناً 5 سانتیمتر میشه طول جسم کدرمون. فاصلش تا منبع نور بچه ها، فاصله جسم کدر تا منبع نور رو پی نشون میدادیم اگه خاطرتون باشه. اگر ویدیو قبلی رو ندیدین حتما نگاه کنید که اینا رو خوب یاد بگیرید. سانتیمتر یعنی میلیمتر رو قراره به سانتیمتر تبدیل کنم. چی کارش کنم؟ تقسیم بر 10ش میکنم، میشه 10 سانتیمتر. همینجا تبدیل واحد انجام بدید که یادتون نره. بعد گفته اگر فاصله مقوا تا دیوار، خب من اگه بخوام یه شکل کوچیک برای شما اینجا بکشم، این اگه مقوا باشه بچه ها، سایش رو شما با یه منبع نور نقطه‌ای تشکیل داده باشین و اینجا سایش رو روی دیوار دیده باشین و همچین حالتی میتونه باشه. یعنی این الان آبی، این نقطه او و اینم میشه آپریم بپریم. گفته فاصله مقوا تا دیوار، ببینید یعنی این فاصله معادل 30 سانتیمتره. این فاصله بچه ها میدونید قبلا گفتیم کلش که کیو بود، یعنی منبع نور تا سایه میشد کیو و فاصله جسم کدر تا منبع نور پی بود. پس این 30 سانتیمتر کیو منهای پیه، یعنی فاصله جسم کدر تا پرده یا دیوار کیو منهای پی رو به همون داده بچه ها 30 سانتیمتر. میگه طول سایه رو برام به دست بیار، یعنی آپریم بپریم، و همینطور مساحت سایه یعنی اسپریم رو ازمون میخواد. خب چیکار کنیم؟ شما یادتون هست فرمول داده بودیم آپریم بپریم به آبی مساوی هستش با کیو به روی پی. میذاریم تو فرمولمون. آپریم بپریم رو نداریم، طول سایه است. آبی ما بچه ها خودش گفته بود 100 میلیمتر یعنی 10 سانتیمتر. ببخشید آبیمون 5 سانتیمتر مساویه با کیو که هستش. بچه ها ببینید من پیو دارم ولی کیو رو ندارم. کیو منهای پی رو به هم داده 30. پس همینجا میتونم بگم کیو منهای 10 که 30، 10 رو ببرم اون ور با 30 جمع کنم، کیو میشه چی؟ 40 و بعد بذارم تو فرمول. 40 به روی پی که چقدر بود بچه ها؟ 10. صفراش رو با هم بزنید، 5 در 4 ضرب کنید، آپریم به پریم شما معادل میشه با 20 سانتیمتر. همه واحدهای ما دیگه شد سانتیمتر، چون میلیمترمون هم بردیم به سانتیمتر. میمونه این که من بیام مساحت سایه رو پیدا کنم، یعنی اسپریم به اس مساویه با آپریم به پریم به چی بچه ها؟ آبی به توان 2.
یا میتونیم بذاریم کیو به پی به توان 2. هیچ فرقی میدونید نداره. اسپریمو که نداریم، میخوایم مساحت سایه بچه‌ها چون مستطیل شکله، مساحت جسم کدر میشه طول ضرب در عرض 4 ضرب در 5 میشه 20 معادله با آ پریم به پریممونم 20 به روی آبی ما که بچه‌ها چی بود؟ 5 بود به توان 2. 20 رو به 5 تقسیم میکنید، حاصلش میشه 4 به توان 2 میرسونیدش میشه 16. یه طرف این وسطین 20 ضرب در 16 میشه 320 سانتی متر مربع. این شد بچه‌ها مساحت سایه. هم طول سایه رو پیدا کردیم، هم مساحت سایه رو به این ترتیب به دست آوردیم. ببینید سوال اصلا از من شکل نخواسته بود. من برای اینکه بتونم بهتر درکش کنم و بهتر به شما نشون بدم که چه اتفاقی داره میفته تو این مسئله، براتون شکل کشیدم. مثلا تو سوال بعدی بچه‌ها میگه قرص کدر، یعنی اینکه حالا جسم کدر شما یه قرص شعاعش رو داده بچه‌ها 20 میلیمتر، بازی منبع نور نقطه‌ای، چون میدونیم که سایه همیشه از قرار گرفتن جسم کدر در مقابل منبع نور نقطه‌ای به وجود میاد. بچه‌ها طول یا قطر این دایره آ پریم به پریم، اینجام حتما قطرش آبی جسم کدر، اینم که منبع نور. خب شکل رو کشیدم، حالا بریم داده های مسئله رو بنویسیم. میگه قرص کدری به شعاع 20 میلیمتر، بچه‌ها اینجا اینو میلیمتر داده، در فاصله 2 متری از دیوار قرار گرفته. پس شعاعمون 20 میلیمتره. بعد فاصله قرص کدر تا دیوار یعنی دوباره کیو منهای پی، این سوال قبلی، قرص کدر تا دیوار یا تا پرده همیشه کیو منهای پیه که به همون داده فاصله شو چقدر بچه‌ها؟ 2 متر قرار گرفته. اگر طول سایه 5 برابر شده باشه، یعنی آ پریم به پریم ما 5 برابر آب است، طول سایه‌مون 5 برابر شده. خب بیا چیکار کن؟ فاصله منبع نور تا دیوار رو پیدا کن، یعنی از شما کیو رو میخواد بچه‌ها و مساحت سایه رو هم خواسته. چند تا کار باید انجام بدیم. میلیمتر متر، بعد اینو تبدیل واحد کنین، یعنی بگین میلیمتر رو اگه بخوایم به متر، یا میتونید متر رو به میلیمتر تبدیل کنید. من انتخابم اینه، میگم تقسیم بر 1000 میکنم، چون هر متر معادل 1000 میلیمتر، صفراشو میزنم میشه 2 متر. ولی حواسم باشه که طول جسم کدر من قطر دایره است، یعنی 2 برابرش میکنم میشه 400 و بعد میذارمش تو فرمول دوباره آ پریم به پریم به آب مساوی کیو به روی پی. فرمول دیگه اینجا نمی‌نویسم. آ پریم به پریم رو نداریم، آبی 400 بچه‌ها، هم کیو نداریم و هم پی نداریم. من اینجا کیو چون مجهول منه میذارم، میگم یکی از مجهولا رو میام حذفش میکنم. یعنی چی؟ یعنی میگم که توی این سوال اگر کیو رو بنویسم 2 رو بیارم اینور پی بره اونور، میفهمم به جای پی میتونم بذارم کیو منهای 2. پس این کار رو انجام میدم. یعنی چیکار کردم؟ یکی از مجهولای مسئله ما حذفش کردم، فقط یه مجهول کیو بمونه. چرا کیو بمونه؟ به خاطر اینکه بچه‌ها کیو رو از من خواسته بود. مثلا اگه پی خواسته بود بهتر بود کیو رو حذف کنیم. حالا دیگه شما اینجا یه کار دیگه هم میتونیم بکنیم، به جای آ پریم به پریمتون 5 تا آبه بذاریم. یعنی این کارم میتونیم بکنیم، بگیم که الان آ پریم به پریم من 5 برابر آبه که آبه من 400 400 مخرج رو میذارم، بعد کیو منهای 2، بقیه چیزا رو اینم می‌نویسیم. 400 بچه‌ها با هم دیگه چی میشه؟ خط میخوره. یا میتونستید بگید 5 تا آبه به روی آبه ها رو خط بزنید. حالا دیگه کافیه طرف این وسط این کنید، بگین کیو مساویه با 5 برابر کیو منهای 2. پس کیو مساوی میشه با 5 تا کیو منهای چی بچه‌ها؟ 10. اگه این کیو رو ببرم اون ور و
10 رو بیارم این سمت 5 تا کیو از یه دونه کیو کم میشه چند تا کیو بچه ها؟ 4 تا کیو و کیو معادل میشه با 10 چهارم یا 5 دوم یا 2.5 متر بچه ها. چرا متر؟ چون همه واحدامون رو این دفعه به متر تبدیلش کردیم. خب تا اینجا من طول تصویر یعنی فاصله سایه تا منبع نور رو پیدا کردم. طول تصویرم اگه خواستیم که 400 ضرب در 5 میشه، اما سوال از من خواسته مساحت سایه‌رم براش چیکار کنم؟ پیدا کنم. اینجا براتون مساحت سایه‌رم می‌نویسم. فرمول ما اینه بچه‌ها، اسپریم به اس مساویه با آپریم به پریم به آب به توان چی بچه ها؟ 2 یا کیو به روی پی به توان 2. خب اسی که من میخوام بچه ها اینجا مساحت دایره میشه پی ضرب در شعاع به توان 2. پی رو 3 بگیرید، شعاع شما هستش، حواستون باشه اون عدد 2 شعاعه که به توان 2 میرسه. 2 یعنی میشه 4/10,000 ضرب در سهم که بکنیدش میشه 12/10,000 میذاریم تو مسئله. یعنی من اسپریمو ندارم، اسم هستش 12/10,000. آپریم به پریم 5 برابر آب است بچه دیگه عدد نمیذارم خیلی شلوغ نشه، به روی آبه چون گفته بود طول تصویرم 5 برابر میشه. آبا رو که با هم دیگه ساده بکنید، 5 به توان 2 برسونید 25. اسپریم شما از حاصل ضرب 12/10,000 در 25 به دست میاد که واحدش هم متر مربعه. اینا فقط بچه توی شعاها و دایره ها که میگه حواستون باشه، ما شعاع که داریم طول جسممون حتما باید 2 برابر بشه، یعنی طول جسم که در 2 برابر شعاعه یا طول سایه 2 برابر سایه اون در واقع آپریم به پریمتون میشه. آپریم به پریم 2 برابر سایه ما، شعاع سایه ماست. امیدوارم این مسئله رو خوب یاد گرفته باشین. حتما اینا رو چند بار تمرین کنین، بنویسینش تو دفترتون، حلش کنید و با حل ما مقایسه کنید. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنید خیلی ممنونم. خدا نگهدار.